اپند و پریپند و اینا رو هم بگم و افتر و بیفور رو یادتونه توی چیز توی CSS افتر میکردیم بیفور میکردیم کانتنت داشت نگید یادتون توی CSS کلاسی دارم به نام فرست حالا اصلا نمیخوام این شکلی باشه حالا فرض کنم یه h1 دارم میگم که هلو ورد و برمیگردم میگم باتن کلیک شدی بیا jQuery h1 یه چیز داریم به نام append مثلا برمیگردم میگم this میاد به انتهای h1 میاد یه چیزی رو اضافه میکنه اینه after یادته after توی CSS کانتنت میزدی میومد تهش اضافه میشه. خب آیا میتونم بیام مثلا یه تگ پی بذارم و تست رو توش قرار بدم و بیام اینجا این شکل قرارش بدم الان F12 رو اگر بزنید برید تو element تو h1 تون میبینید پی رو هم اضافه کنید پس میتونید element اضافه بکنید برعکس after یعنی شما میتونید اینجا element هم اضافه بکنید دقیقا معکوسش میشه چی؟ prepend میزنید و قبلش میاد اضافه میکنید درسته؟ اینه before تمام شده؟